برای من سوال است که آیا پاکستان واقعا قادر نمیشد که می 7 تنظیم یک تنظیم بسازد؟ چرا 7 تنظیم را علیحده نگاه میکنه در حالی که حکومت موقت هم ایجاد شده است؟ حکومت موقت از خود وزارت دفاع داره، مگر اونجا ببینیم تنظیم کمیته نظامی داره. اگر ما به این حکومت معتقد هستیم دیگه کمیته نظامی برای چی؟ یک صحبت دلام گفتند اگر اینجا وزارت مالی حکومت داره این کمیته مالی برای چی؟ این هر تنظیم را برای چی نگاه میکنه؟ این سوال است. پاکستان از آینده خود ترس و هراس دارد. 42 سال از عمرش میگذرد. قبل از او روی نقشه زمین وجود نداشت و در آینده با این مشکلاتی که در درون پاکستان حالی وجود دارد که بلوچ ها ناراض، پشتون ها ناراض، که سندی ها ناراض، تضاد بین حکومت ملکی و تضاد بین نظامیان پاکستان. بینظیر بوتو صدراعظم میشه ولی می کرسی رئیس صورت برات میتیم که در امور نظامی دست نزنیم. سیاست را که در سیاست خارجیش و خصوص در ارتباط با افغانستان همون سیاست ضیاءالحق را پیش میبریم، این را باید قبول بکنیم و در صلاحیت های رئیس جمهور هم دست نزنیم. بینظیر بوتو میگه قبول دارم و خود مسکین فقط صدراعظم در زندان نه بالای کرسی می نشینه. این تضاد وجود داره و لذا مشکلات اقتصادی و مسائل سیاسی و ملیت های زیاد است. بسیار وقت شما را نمیگیرم در این صحبت مختصر و به یک بندش هستن که او طرف یک هند قوی، این طرف اگر یک افغانستان قوی باشه، پاکستان در حقیقت امر بین دو سنگ آسیا گندم است. علت و منبع تمام مسائل از اینجا من نشد میکنه که اینال پاکستان فیصله کرده که برای حفظ موجودیت پاکستان و آینده پاکستان ما باید چی کنم؟ یا حکومت دست نشانده خود را بیارم در افغانستان که او فرمان برداری مرا کنه، مثل که کردن پیش از اینکه حکومت را بگیره در افغانستان گفتن که ما دیورن لاین به رسمیت نمیشناسیم، پاسپورت و ویزا وجود نخواهد داشت و افغانستان صوبه پنجم خواهد بود و این کانفدریشن را با پاکستان وجود داره. اگر جنگ بین افغانستان و پاکستان در بگیره ما در پول پاکستان اصلاح میشه، ولو که افغان هستیم، ولو که وزیر خارجه و صدراعظم و رئیس حکومت موقت هستیم. وقتی که امنان بالای جلال آباد صورت میپذیره، این پلان هم توسط استخبارات نظامی پاکستان ساخته شده یا نساخته برای ویرانی ملک افغانستان. یا این حکومت بیایه یا اگر این حکومت نمیه افغانستان باید تجزیه شود و اگر تجزیه نمیشه چنان ویران شود، چنان خراب شود، چنان برباد شود، تکه تکه و پارچه پارچه شود که تا پس ای از جای خود میخیزه و پای خود استاده میشه و این زخمهای خود را التیام میبخشه. 10 سال 50 سال قرنها بکار باشه و در اون وقت تا افغانستان ضعیف خود قوی میسازه ما پاکستان و پای خود میشه استوار خود بودیم. در اون وقت اصل محاسبه در اینجاست و برای این منظور این پلان را در پیش گرفته است که از زمین اکنون افغانستان و ایران ساختن، مسلمانی ما را توسط طریقت وهابی علیهش مبارزه را شروع کردن، به عزت و ننگ و حیا و ناموس وطن چشم بد دوختن، صرف اونا را با ما، افغانه ها را با ما جنگ انداختن، بین خودشان هم جنگ انداختن و این اختلافات را نگاه میکنن که اگر صبح احیانا شما بپذیرین امی رژیم نبود، رژیم دیگه هم که میه ولو رژیم افغانه باشد باید بین خود اقدر بکوبن، اقدر بزنن، اقدر پارچه پارچه بسازن خود یکی دیگره که همون هدف و مقصدشان که افغانستان ضعیف، ناتوان، شکست
شکسته و ریخته، جو جو انسان وجود نداشته، فقط خاک و بیابان و کوه و دشت برای ما باقی مانده باشه. نه شهری، نه قریه، نه سرکی، نه پلوانی، نه پلچکی، نه شفاخانه، نه مکتبی. و داره این پلان پیش بیاد.